هموطنان عزیز، از این فیلم که در یوتیوب گذاشته شده می توانید به مردم رشت نگاه کنید که چگونه یک دختر و زن ایرانی را از دست افراد پلیس یا افراد ارشاد نجات می دهند. برای این منظور باید بروید در یوتیوب و بنویسید ایرانیان 22 و فیلم را تماشا کنید. مجدد شروع کرده. همینطور که در این فیلم دیدید، یک دختر جوان ایرانی توسط افراد پلیس یا ارشاد میخواهد دستگیر شود. مادر این دختر جلوی ماشین میگیره، مردم به همکاری این مادر و دختر میآیند و افراد پلیس یا ارشاد مجبور به فرار میشوند. شیشه عقب ماشین شکسته میشود. ای هموطن، برای اینکه در تظاهرات بعدی نتوانند شما و یا امثال شما را دستگیر کنند، باید همینطوری که از این فیلم دیده می شود دور بر این افراد خائن دست نشانده جمع شوید، لباس اونها را تا زیر شلواری از تن بیرون بیاورید، ماشین اونها را ببندید و کلید را به اونها ندهید تا بتوانند اونها پیاده توی خیابون بروند و این برای اونها و افرادی که نظیر این خائنان هستند درس عبرتی شود و همین امر باعث می شود که کسی را نتوانند اینها دستگیر کنند. نسبت افرادی که در خیابان به مردم حمله می کنند و به مردم 1 تا 100 هست. یعنی اگر 1 نفر افراد بسیجی یا پلیس اینجا وجود داشته باشند، 100 نفر در مقابلش افراد عادی هستند. بنابراین نباید ترسید و نباید گذاشت در تظاهرات کسی زندانی بشود. زنده باد ایران و ایرانی، پاینده باد ایران. مرگ بر آخوندهای جنایتکار و خائن.